از بچگی بهم گفتن بزرگ میشی یادت میره. من کوچیک شدم و یادم موند و این یادم داد که واقعیت همیشه خلاف گفته هاشون خواهد بود. نقطه. این آهنگ حالت روحی الان منه، نه خوشگله نه زشت نه عام پسند، نه واسه مهمونی خوبه نه توی ماشین وسط یه جاده پر از منظره قشنگ، نه خوبه نه بد نه درسته نه غلط، نه سیاه نه سفید خاکستریه. این یعنی رنگ واقعیتی که میگه کل زندگی بازیه. رویاهات میکشنت جلو، خاطراتت میکشنت عقب، چی میمونه ازت؟ یه چیزی میشی به عمق افکارت و به طول زندگی. ولی این مهمه کی رفتنیه کی موندنی، کی تو حاشیه است کی تو مرز، کی یه جرقه است واسه تغییر با چند خط شعر خوندنی. ولی این مهمه کی رفتنیه کی موندنی، کی تو حاشیه است کی تو مرز، کی یه جرقه است واسه تغییر با چند خط شعر خوندنی. فقط با چند خط شعر خوندنی. زندگی یه مجموعه منظم از بی نظمی هاست، یه مجموعه معقول از بی عقلی ها، له شده زیر پای عرف اجتماع. خوب ولی اشتباه. من ترکش کل جنگ ها تو شونمه، من لای همین آهنگ ها خونمه. من شعر نمیگم من شعر میشم، این موسیقی واسه من عین بودنه. شما چی؟ شما که مام میهن و مالیدی زیر بغلت که بو نگیری، شما که خوبها رو بد کردی، ما اون مرزهای پیچیده و در همه مغز تو رو رد کردی. هی این یعنی له شدن کلیشه ها نوبتی، این یعنی وطن ولی آدمای غربتی، این یعنی موسیقی مدرن تو جامعه خشک سنتی. منو میبینی جلوی پا هیچ رد پایی نیست، تو استراب دستهای پر آرامش دستهای خالی نیست. از این زمین نفرین شده تا آسمون بکر راهی نیست. منو میبینی حتی افتخار میکنم به اشتباهام، هرچند کل گذشتم و حالم و آیندم و له شده دیدم زیر پاهات. ولی این مهمه کی رفتنیه کی موندنی، کی تو حاشیه است کی تو مرز، کی یه جرقه است واسه تغییر با چند خط شعر خوندنی. ولی این مهمه کی رفتنیه کی موندنی، کی تو حاشیه است کی تو مرز، کی یه جرقه است واسه تغییر با چند خط شعر خوندنی. فقط با چند خط شعر خوندنی. This way. This way. Right.
از طرف راه ندیده ها سرزمینی به اسم کشف، توان پذیرش یه صدا حتی مخالف عقیده ها. از طرف شکاف لایه ها اوج حضورم توی عمق عبورت، تو لمس پدیده هاست. از طرف کفه برابر تا میون خنده ها نمیری، از طرف لبی پاره خطگون تا گوشاتو از رو صدا نگیری. از سمت جرأت حمل قامت بیدار شبونه امانت، از سمت چیزی به اسم حقیقت آخرین دیوار بی زمانت. من اون فصل سردم وقت تعویض لباساته، قیچی باغبونم زمانی که وقت هرس تبرگاته. از طرف نیمه های خالی نقشه فرداهای خیالی، از طرف درخت های بیبرگ پایان محض نونهالی. از طرف جنون با رضایت شروع بیماری تا سرایت، زخم شکنجه‌ای به اسم دنیا از سمت تجربه تا روایت. واسه تو دل سرد باد دوره گرد منو قبولم کن، این منم مرگ، منم آخرین ثانیه، آخرین حرم گلویی که باقیه. توی آخرین حس پایان وزن، منم آخرین قافیه. رفتی میون دفتر خط کشی نفسگیر بود، نظم و زیر و رو کردی روندن تو حاشیه. کوچیک شد خونت اما جهانت نه، یه زندگی دوباره است اون شعری که ازت باقیه. کردی به قد دستات پنجه هاتو تو خاک، جوونه از مشتت ریخت وقتی دستاتو وا کردم. تو خاک حاصل خیز نبودنت که جای رشد بود، جشن آبیاری بودنت و خاطره هات به پا کردن. کشیدی دست از زنجیر این اعتیاد له کردی، انزواهای پاکیت بلند من رو صدا کردن. هرچی از حقیقت دیدی صمیمی تر شدی با من، تا صفحه بودنت رو با دستام تا کردم. منم آخرین لحظه ای که تو قامتی، منم آخرین رنگی که رو شهامتی. آغاز تا حالت رو تو پایانت انشا کردم، زنجیرتو وا کردی دستامو به رود وا کردم. حقیقت شکست بود خم شدن تو زندگی، در زندان ندیدن رو روی دیدنت وا کردن. پای برگه حقیقت رو که شکست بود و بس با دست پر از بوی پارگی زنجیرت امضا کردم.